یعنی سنگین وزن ها همان امید فقط بر تیمور رحیموف داریم دوستان. موقعیت دارد از قسمت پشت گریبان حریف و هلوک به سمت چپ و یک اصول ضربه هایی به پای چپ هزی گرومه به قسمت بیرون پای حریف ولی موفق نمی شود اکنون از سمت بیرون. تیمور رحیموف موقعیت را از دو جانب ببینید چگونه در مد نظر میگیرد ورزشگر 22 ساله تاجیک. استفان الک از سوی ورزشگران ما شکست خورده است، یعنی میداند که ورزشگران تاجیک نیز قوی پیکر و اینچنین قدرت و توان خیلی زیاد دارند که حریفان واقعا سرسخت خیش را از صد راه بردارند. موقعیت را ببینید چگونه بر سود ورزشگر ما است و کم فعالی را باشد که داور مرکز بر سود ورزشگر ما نشان ندهد، ولی همینطور کمکاری یا اکتیف نبودن نشان میدهد بر سود ورزشگر استرالیا این یک آگاهی. ولی اینجا گمان میکنم هان ضربات فنی یا اجرا کردن اصول های تکنیکی بیشتر در تناسب غالبیت نقشی مؤثر بازی میکنند. تیمور رحیموف یک زیدی حمله رو هم به کار گرفت ولی موفق نشد تا اینجای کار. هنوز فرصت خیلی زیاد هست، میتواند از چندین موقعیت دیگر استفاده کند. هر دو ورزشگران و اوچیما تهلوک از بین. استفان ورزشگر 21 ساله 76 مرتبه در بالای تاتامی رقابت کرده است. در مجموع 14 پیروزی را با روش یا امتیاز ایپان به دست آورده است. از گران پری ها 2 مدال نقره دارد. این از آن شهادت میدهد که ورزشگری استرالیا نیز ورزشگری ارزنده هست در مقابل تیمور رحیموف. تیمور رحیموف نیز از فصل های جدای جهان از گران پری ها در کارنامه‌اش یعنی یک مدال برنجی دارد. به صفت اولین ورزشگر تاجیک که توانسته بود از گران پری مراکش سال 2019 هم برنده مدال برنجی بگردد. دومین شیدو به تیمور رحیموف هنوز فرصت هست تا انجام وقتی اساسی یک هلوکی بین میتواند کار را بر سود تیمور کند و یک زیدی حمله. اما چرا داور مرکز شیدو با سبب کمکاری به تیمور رحیموف پیشنهاد کرد؟ در نمولوها یک کارت زرد نشان داده شده است. این هم خوشبختانه بر سود ببینید یک کارت زرد هنوز نمیتوان گفت که برتری کامل هست. فقط اینجا دقیقه آخری وقتی اساسی است دوستان. یک زیدی حمله اما نتیجه همان زیدی حمله بر سود ورزشگر استرالیا رقم خورد. او وزری میگیرد و تیمور رحیموف باشد دوستان. در صورت 42 ثانیه دیگر که به همین روش اگر ادامه یابد پس شانس پیدا میکند تا برای مدال برنجی تلاش کند، ولی خود را نباید خسته نشان داد. از یک عملکرد پرتابی استفاده کرد. هنوز فرصت هست. در ورزش های رزمی ما واقعا اتفاقی که با می افتاد میدیدیم که در ثانیه های پایانی نتیجه کلا دیگر میشد. تیمور رحیموف اگر تواند که آن قدرت و متانت خیش را بر روی حریف بکشد پس نتیجه را برابر کردنش از احتمال دور نیست، ولی سنگین وزن هایی که راه نفس کشیشان تنگتر و سستتر است اینجا احساس میگردد که تیمور رحیموف راه نفس کشی چندان آزاد ندارد. خود را خسته نشان میدهد در برابر داور مرکز با سبب یک طرفه داشتن و دفاع کردن. شیدو یکم به ورزشگر استرالیا. ثانیه های پایانی وقتی اساسی 5 4 3 2 1 حرکت زیبا اوچیماتا، ولی این هم به شکم افتیدن ورزشگر استرالیا دوستان گواهی آن است که تیمور رحیموف از حریف استرالیایی شکست خورد و
برای به دست آوردن مدال برنجی شانس پیدا کرد. یعنی برای مدال برنجی او به آزمایش‌های رده‌بندی خواهد رفت، یعنی ریپچیج، و در ریپچه در صورت پیروزی به دست آوردن میتواند که راه خود را به دور بعدی رقابت‌ها برای دست هموار کند.